افغانستان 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 افسانه ساز افسانه ها گنج میان ویرانه ها فریاد سبز فرزانه ها زخمی دست بیگانه ها پیروزی از آن ماست پیروزی از آن ماست پیروزی از آن ماست پیروزی از آن ماست با پای خسته اما به پیش با دست بسته اما به پیش با عزم محکم اما درست دلها شکسته اما به پیش پیروزی از آن ماست پیروزی از آن ماست پیروزی از آن ماست پیروزی از آن ماست افغانستان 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 پر نگردیم از راه خود از راه یار و همراه خود ما دل نبندیم بر دیگران جز مردمان آگاه خود ما دل نبندیم بر دیگران جز مردمان آگاه خود پیروزی از آن ماست پیروزی از آن ماست پیروزی از آن ماست پیروزی از آن ماست افغانستان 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 سلام سلام افغانستان سرسبز مثل گلستان کشور تاریخی و باستان سرزمین قصه و داستان وطن وطن جان برات قربان به نامت میبره میدان دیگه مباش مایوس و پریشان پیروزی از آن ماست افغانستان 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 کسی که باعث شده که ما و شما همه گرد هم جمع بشیم از امروز تجلیل بکنیم از آقای مهندسین مجددی دعوت می‌کنیم دست ما شما جوانان با احساس هرات زنده باد افغانستان زنده باد تیم ملی افغانستان دوستان جوانان با احساس هرات امروز حضور گرم شما نشان دهنده اتحاد و همبستگی
همبستگی و حمایت شما از تیم ملی شما است. امروز شما نشان دادین که به هیچ دشمن ملت افغانستان و دولت افغانستان دیگه اجازه نمیدین که بیای افغانستان به مشکل به وجود بیاره. من سپاسگزاری میکنم از احساسات پاک شما عزیزان. شما امروز برای از او جوانان شما که به کشور هندوستان حضور دارند و با عشق و علاقه و به خاطر شاد کردن شما عزیزان کوشش میکنن که مقام اول کسب کنن. یک دست بلندی بزنید. دوستان عزیز، ما از یک روز به این طرف اعلان کردیم به خاطر از اینکه همیشه تلویزیون مردمی ترقی و رادیوی مردمی زحل خواستن دلهای شما را شاد بکنن و امروز خواستیم این شادی رو با شما یک جا شریک بسازیم. من از شما عزیزان میخوایم که دست به دعا بالا کنیم. دعا بکنین پروردگارا، مردم افغانستان طی سالهای زیادی درد و رنج دیدند. ما از تو میخواهیم که صدای شلیک، توپ و گلوله را از کشور ما دور نگه دار و لبهای مردم غم دیده ما را با پیروزی در میدانهای رقابت و در برابر دشمنان ملت افغانستان خندان بساز. و من از شما عزیزان میخوایم که یک تشویق بسیار بلند هنرمند محبوب و خوشصدای خود بکنید. دوستان عزیز، تا 15 دقیقه بعد بازی آغاز میشه. چیزی که من به عنوان خادم و نوکر شما از شما میخوایم کوشش کنید نظم وجود داشته باشه که همه شما کسانی که در این پروگرام سهیم شده از این برنامه لذت ببرین و شادی خود برای دشمنان افغانستان نشان بدین که ملت افغانستان همیشه شاد هستند و شاد خواهند. الهی تو آن کن که پایان کار، الهی تو آن کن که پایان کار تو خوشنود باشی و ما رستگار. تشکر. افغانستان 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 افسانه ساز افسانه ها، گنج میان ویرانه ها، فریاد سبز فرزانه ها، زخمی دست بیگانه ها. پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست. با پای خسته اما به پیش، با دست بسته اما به پیش، با عزم
ما تصمیم گرفتیم در سالن 2025 یک تعدادی از مردم را دعوت کردیم. امروز خوشبختانه یک استقبال بسیار گرم خودشون از طرف مردم عزیز ما و من سپاسگزاری میکنم از احساسات پاک عزیز بزرگواران. هر کدوم از اینا با عشق، با یک غیرت، با احساس پاک تشریف آوردن. سلام گلستان، کشور تاریخی و وسط، سرزمین قصه و داستان، وطن جان بزرگوار، برای دیگری مردم، دیگر ما باش مایوس و برسان، پیروزی از با دل نواد بر دیگران جز مردمان آقای خود، جز مردمان آقای خود. پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست. افغانستان همگی افغانستان، افغانستان، Afghanistan, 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 Afghanistan. Dildahar Afghanistan, hamari Muhammad. پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست. افغانستان، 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 افغانستان. سلام سلام افغانستان، سرسبز مثل گلستان، کشور تاریخی و باستان، سرزمین قصه و داستان. وطن جان برات قربان، به نامت میبره میدان. دیگه مباش مایوس و پریشان، پیروزی از آن ماست. به خاطر دوستانی که تشریف بیارن اونا یک تلاشی میشن، من از شما خواهش میکنم که نیروهای امنیتی خود همکاری بکنیم و یک سپاسگزاری ویژه از نیروهای یور و با شامت ایراد میکنیم. افغانستان، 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 افغانستان. افسانه ساز افسانه ها، گنج میان ویرانه ها، فریاد سبز فرزانه ها، زخمی دست بیگانه ها. پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست. با پای خسته اما به پیش، با دست بسته اما به پیش،
شکسته اما به پیش. پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست. افغانستان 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 افغانستان. از راه یار و همراه خود ما دل نبندیم بر دیگران جز مردمان آگاه خود. ما دل نبندیم بر دیگران جز مردمان آگاه خود. پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست، پیروزی از آن ماست. افغانستان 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 افغانستان. سلام سلام افغانستان، سرسبز مثل گلستان، کشور تاریخی و باستان، سرزمین قصه و داستان. وطن وطن جان برات قربان، به نامت میبره میدان. دیگه مباش مایوس و پریشان، پیروزی از آن ماست. افغانستان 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 افغانستان. بینده عزیز سلام مجدد داریم خدمت شما. شور و حال مردم رو می‌بینید، استقبال بسیار گرم مردم و جا داره که من سپاسگزاری ویژه از بابا جان رامز داشته باشم که به صورت رایگان آمدن، تمام امکانات فیزیکی به اختیار ما گذاشتن و با صدای زیبای خود دل مردم رو شادتر کردن. آقای رامز میشه احساس خود بگین، شما حضور پررنگ مردم رو می‌بینید چی احساس دارین و مثل احساس خود با مردم شریک ما اصلا توقعی قدر نفر نبرد که امروز بارانی به این روز بارانی قدر نفر حضور پیدا کنه. واقعا بسیار از خوشی میکنم. بله بینده عزیز، ما میخوایم ما رو دنبال بکنین، برنامه ادامه داره. بازی دوباره شروع شد و عارف جان رامز با صدای زیبای خود در خدمت ما و شما هستن. قربانتون. افغانستان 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 افغانستان. افسانه ساز افسانه ها گنج میان ویران
فریاد سبز فرزانه ها زخمی دست